وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در نشر نوبتی برنامه تلویزیونی اخبار وزارت کارهای داخلی تفصیلات کشتار یک کودک 4 ساله در جماعت به نام لاهوتی نویه دوستی در ولایت ختلان از جانب پدراندر این کودک را نشر کرد. این کشتار مدهش که وزارت کارهای داخلی آن را فاجعه دهشت‌انگیز نامید، روز 26 دکبر سال 2022 رخ داده است. اسمبایف سبحانعلی سال تولدش 1991 ساکن جماعت لاهوتی نویه دوستی در این برنامه کشتن پسر اوگایش سمیر گدایف سال تولدش 2019 را تصدیق کرده و گفت که این طفل بیگناه را برای آن کشت که به اوچه‌اش خبر کشیده است. وقتی چوب‌ها را بر می‌کردم پرسیدمش که اوچه چی گفت؟ گفت که اوچه‌ام پرسید که ددت تو را میزند. او به اوچه‌اش گفت است که ها ددم مرا میزند. برای همین بردمش، در پایان کشتمش. خونسردانه نقل کرد جریان حادثه را خود ایسانوف. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان قبلا روز 4 ژانویه سال 2023 از آشکار شدن کشتار طفل خردسال در جنوب این کشور خبر داد و گفت این فاجعه دهشت‌انگیز مردم را وحشت‌زده کرد. بنا به گزارش پلکونیک آفاق قادریان، سخنگوی ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت ختلان، ایسانوف سبحانعلی سال تولدش 1991 ساکن جماعت لاهوتی نویه دوستی ولایت ختلان با خود اقراری به شعبه میلیس این نویه حاضر شده خبر داده است که قهر و غضب خود را اداره کرده نتوانسته در زمینه مناقشه و خصومت با همسرش پسر نابالغ اوگایش گدایف سمیر سال تولدش 2019 را به هلاکت رسانیده است. کارمندان میلیس و دادستانی نویه به جای حادثه حاضر گشته جسد در خون آغشته طفلک 4 ساله را که با یک بیرحمی مخصوص به هلاکت رسانیده شده بود پیدا نمودند. خود ایسانوف سبحانعلی برای شرح حادثه دسترس نیست، ولی وزارت کارهای داخلی میگوید که او اقرار کرده است که طبق نقشه تعریضی کردهش با بهانه جمع‌آوری هیزم پسر اوگایش را به زمین‌های خواجگی دهقانی باغستان واقع در حدود جماعت لاهوتی آورده به سرش با چوب چند مرتبه زده کودک را بیهوش کرده است. بعدا این مرد بدسرش می‌بیند که نابالغ گدایف سمیر حالا هم نفس کشیده در حالت عاجز قرار دارد و با یک بیرحمی مخصوص پای خود را در قفس سینه مرحوم گذاشته با تمام قوت زیر می نماید. باز با چوب در دست داشتهش چند مرتبه به سر و رویش میزند که در نتیجه نابالغ در جای حادثه از جراحت‌های وزنی جسمانی به هلاکت رسیده است. وزارت کارهای داخلی می افزاید کشتار بیرحمانه این کودک نابالغ بار دیگر اهل جامعه را هشدار میدهد که در میان ما هستند نفرانی که قدر و منزلت انسانها نزد این طایفه قیمتی ندارد. نسبت به ایسانوف سبحانعلی در دادستانی نویه دوستی بر اساس ماده 104 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان با اتهام کشتار طفل نابالغ عاجز با بیرحمی مخصوص پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. به او برای این جنایت مدهش تا 25 سال زندان و یا حبس عمرباد تهدید میکند.